برادرو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما امروز با امر الله رفتیم از بازار خودمان، از بازار تاجیکستان، از بازار کاروان. انا با فرزندم یک تا پاپوش خریدم. در برش زنکی نیک نویسندگی نیکی در تایک همی پاپوش نظر کردم. بدبختا من در تای همین کراسوفکی نام الله نویسنده است. از این جمله از مردم احترامانه خواهش میکنم نسبت همین پاپشو بسیار احتیاط باشند. من از تلکه کدگی الله نویسندگی بعد نام اسم پاک الله کریست کدگی از شما احترامانه خواهش میکنم همین مقصد رولی که به دیگر برادرها روان کنید تا که بفهمند که این بدبخت دشمنای اسلام این روز نام پاک الله را میخواهم به همین طرز مقصد بقدر کنند که انشاءالله ما با دستگیری بعضی برادرها امید داریم که همین کار بدبختی همین بدبختای دشمن الله را یک طرفه میکنن. خواهش میکنم دریغ ندارین. این رولی که به هر یک برادر دوست است خواه بیگانه است خواه مقصد کسی که نباشه روان کنین تا که مقصد حفظ کنیم همین نام پاک الله را تا که از بازارهای ما همین چیزها گم شوند. از شما احترامانه باز هم خواهش میکنم که همین را به دیگران روان کنین و در پیش الله قدر منزلتون را بلند کنین تا که اسم پاک الله را نتونن بدبختا اینقدر پایمال کنن. خواهش میکنم از برای الله از شما روان کنین دریغ ندارین. الله به شما برکت بده.